یکی از موضوعاتی که این روزا خیلی در موردش صحبت میشه در مورد نقش روشنفکران در گذشته و در دوران حاضر هست. آیا ما میتونیم به روشنفکران اعتماد بکنیم؟ اون روشنفکرانی که در دهه 50 در انقلاب شرکت کردند و انتخابی که داشتن همین 57 بود و همین انقلابی که مثل یک در واقع ورطه هولناکی ما درش قرار گرفتیم. حالا آیا همچنان دوباره ما میتونیم به روشنفکرانمون اعتماد بکنیم و آیا نقش روشنفکر میتونه مؤثر باشه برای ساخت ایران آینده؟ این موضوعیه که من میخوام با توجه به تاریخ معاصرمون به طور مختصر و خلاصه در مورد اون صحبت بکنم. به خصوص میخوام بیشتر روی دوران به اصطلاح دو شاه پهلوی صحبت بکنم، خاندان ایرانساز پهلوی و به رضا شاه و محمد رضا شاه اشاره کنم و روشنفکرانی که در این دوره فعالیت میکردن، نقششون، ایده هاشون و تغییراتی که این دو گروه با هم دیگه دارن تا بتونیم به یه جواب بهتر برسیم که آیا روشنفکران، روشنگران میتونن برای آینده ایران مؤثر باشن. اگر برگردیم به سال 1300 تا 1320، یعنی دوره حکومت رضا شاه پهلوی رو که بخوایم نگاه بکنیم، در این دوران تا همون ورود متفقین در سال 1320 شهریور 20 به ایران در جنگ جهانی دوم و وارد شدنشون به ایران و اینکه به هر حال شاه مجبور بود کنار بکشه از قدرت و فرزند خودش رو به جای خودش قرار داد تا بتونه جنگ و به اصطلاح مخاصمه‌ای در ایران رخ نده، در پایان جنگ جهانی دوم بود و خب کنار کشید. در این 20 سال اگر ما به روشنفکرانی که در اون دوره فعالیت می‌کردن نگاه بکنیم، کسانی مثل محمد علی فروغی که 2 دوره نخست وزیر شد و یا روشنفکران، روشنگران و در واقع کسانی که از دوره مشروطیت اومده بودن، خواهان آزادی بودن، خواهان مفاهیم نوعی بودن، خواهان یک به اصطلاح تمدن و نوگرایی، مدنیت بودن برای ایران، تجدد رو ستایش میکردن. خب در این دوره اینها امکان فعالیت داشتن. کسی مثل خود محمد علی فروغی رو در کنار کار سیاست ما میبینیم که روی مثلا کسی مثل سعدی کار میکنه، گلستان و بوستان سعدی، میاد اونها رو نسخه شناسی میکنن، تحسین میکنن، شرحی مینویسن و کارهای نوعی که برای اولین بارها داره انجام میشه. میاد در مورد فلسفه غرب کار میکنه، سیر حکمت در اروپا رو مینویسه. خب ببینین، یعنی کسانی که در سیاست بودن دستی هم در فرهنگ، دستی هم در تاریخ فرهنگی ایران دارن در اون زمان. غیر از ایشون ما مثلا علی اکبر داور رو میبینیم که این به اصطلاح قوه عدلیه یا همین قضاییه رو این تأسیس میکنه. یا کسی مثلا مثل احمد کسروی رو داریم که احمد کسروی رو میبینیم که در به اصطلاح معرفی اسلام و دین و کارکردش و افشای اون داره کار میکنه و کسانی که در این دوره می نویسند مثلا صادق هدایت و یا کسی مثل محمد علی جمالزاده رو که نگاه میکنیم، اینها یک ویژگی هایی دارن که اونها رو به هم متصل میکنه، یعنی زنجیروار به هم میرسن و یک شباهت هایی به هم دارن. یکی این که اینا اغلبشون که نگاه میکنیم ضد اسلام هستن، ضد دین هستن، اصلا سکولار هستن، یعنی در کاری که دارن انجام میدن این بحث دین و ایدئولوژی اصلا وجود نداره. نه تنها وجود نداره که نقدش هم میکنن و این در کارهاشون وجود داره، میبینیم در کارهاشون. یا مثلا کسی مثل
به اصطلاح ملک الشعراء بهار رو که نگاه میکنیم، ایشون چی کار میکنه؟ خب غیر از این که چند دوره در مجلس به عنوان نماینده بوده، تاریخ احزاب سیاسی مینویسه، در مورد ادبیات کارهایی که انجام میده خیلی باعث افتخار هست، به خاطر اینکه میاد روی نثر، تاریخ به اصطلاح نثر، تحلیل نثر و خیلی مباحثی که برای اولین بارها هست شرکت میکنه، کار میکنه و حتی این تأسیس دانشکده ادبیات، تأسیس دکتری برای مقطع مثلا دکتری کار میکنه و مدارجی رو میذاره که بتونه استاد تعلیم و تربیت بکنن. همه اینها وقتی نگاه میکنیم اینها با نهاد حکومت کار میکنن و نهادساز میشن، خودشون فرهنگستان درست میکنن، دانشگاه درست میکنن، به اصطلاح جاهایی رو تأسیس میشه که فرهنگ، هنر، تفکر در اونجا مایه به اصطلاح ترقی داشته باشه و رشد بکنه و اغلبشون سکولار هستن، اغلبشون به غرب به عنوان یک الگو نگاه میکنن، برای اینکه خب به این نگاه میکنن که ما باید به اصطلاح دنیای تمدن و مدنیت، حالا به این معنای امروزش اگه بخوایم برسیم، به تجدد دست پیدا بکنیم و اینها یه ویژگی هایی هستش که همکاریشون با دولت متجدد خب وجود داره، همکاریشون با مثلا برای ساختارسازی وجود داره و اغلبشون توجه دارن به ایران باستان. یعنی گویی وقتی ما از دوره قاجار در اومدیم، وقتی یک تاریکی و سیاهی رو دیدیم، حالا میخوایم بدونیم غیر از این به اصطلاح تاریخی که توشیم و این اسلامی که همیشه بر ما وجود داشته، اون قبل چه اتفاقی افتاده و ما داریم میبینیم که در دوره رضاشاه توجه به ایران باستان بسیار وجود داره و از اون پس در دوره محمد رضا شاه هم همین اتفاق میفته، توجه به ایران باستان. و ما میدونیم که مردمی که در دوره رضا شاه وقتی به اجتماع میان، اینا انسان‌هایی هستن که برای اولین بار شناسنامه میگیرن، برای اولین بار لباس رسمی اجتماعی پیدا میکنن و میان توی خیابونها. زنها این به اصطلاح کشف حجابی که انجام میشه باعث میشه اینها مثل یک انسان آزاد رها بتونن بیان توی اجتماع. تحصیل رایگان وجود داره و ما میبینیم خب این فضایی که فراهم میشه با وجود اعتراضها، نقدهایی که روشنفکران دارن، کسی مثل ملک الشعراء بهار نقد مینویسه و اعتراض میکنه به دستگاه حکومت، ولی خب میتونه به آسونی هم اگر مثلا مدتی به زندان میفته، از اون زندان بیرون بیاد و دوباره کار بکنه و یعنی به هر حال امکان کار برای اون وجود داره. اگرچه مثلا ما میبینیم کسی مثل ملک الشعراء بهار میاد یه شعر در ستایش لنین مینویسه و اون دوره مد هست چپ بودن. کسی مثل خانم فاطمه سیاح که از روسیه اومده، از شوروی اومده، خودش گرایش‌های چپ داره، ولی به عنوان اولین زن نماینده ایران در جامعه ملل ارسال میشه، فرستاده میشه و اینها همه حتی یه نقشی در عدلیه و قضاییه داره خانم فاطمه سیاح و خودش در دانشگاه تهران استاد میشه و در رشته ادبیات اروپایی تدریس میکنه و همه اینها رو ما داریم میبینیم. اما از این دوره وقتی که عبور میکنیم میرسیم به دوره محمد رضا شاه و اگر مثلا بخوایم از سال 20 تا سال 32 یه وقفه ای رو حتی قائل بشیم که اون فعالیت هایی که روشنفکران زمان رضا شاه داشتن انجام میدادن، اینجا هم داره همچنان ادامه پیدا میکنه. یعنی ما همچنان داریم میبینیم که خیلی از به اصطلاح روشنفکرانی که اون زمان داشتن کار میکردن کارشون تداوم پیدا میکنه و میتونن فعالیت بکنن. اما سال 32 و در این زمانی که این اختلاف بر سر ملی شدن نفت و دکتر محمد مصدق و با خود شاه اتفاقهایی که رخ میده باعث میشه جامعه روشنفکری ما به سمتی بره که در واقع یه مقدار به اصطلاح نگاه ها تغییر بکنه، جامعه افسرده میشه و بعد از سال 32 بعد از اینکه
نگاه میکنیم مثلا خیلی از روشنفکرانی که همسو بودن با حکومت کار میکردن و برای ساختن جامعه نهادسازی میکردن، اینها میبینیم در این دوره اغلب منتقد حکومت میشن، منتقد یک طرفه، و هر کاری که در اون دوره از سوی شاه و حکومت دربار داره اتفاق میفته، حتی اگر به سود مردم باشه، به نفع کلیت جامعه و ایران باشه، اینها اون رو نقد میکنن، تخریب میکنن، مسخره میکنن. و خب مثلا اگر ما در دوره رضا شاه کسانی داریم مثل خانم فاطمه سیاح، مثل احمد کسروی، مثل حسن تقی‌زاده، علی اکبر داور، دهخدا و مثلا فروغی، اینها رو داریم، در دوره بعد، در دوره محمد رضا شاه، کسانی مثلا جلال آل احمد یا مثلا سیمین دانشور که گرایش‌های چپ و مذهبی دارن، اینها وقتی مثلا تقریبا میشه گفت که تاثیرگذارترین افراد اون دوران میشن، ایشون داره فکر میکنه که غرب زدگی بیاد بنویسه و نگاهش به غرب یک نگاه مخاصمه‌ای میشه و دیگه اونجوری نیست که فکر کنه که خب مثلا ما میتونیم برای ساخت این کشورمون، برای برخورداری از به اصطلاح تجدد یه الگوهایی رو داشته باشیم و اینا متأثر از نگاه مارکسیستی و اتحاد جماهیر شوروی هستن و حتی خیلی هاشون مثلا دارن حتی حرکت هایی رو که در دوره مشروطیت اتفاق افتاده رو نقد میکنه. خود همین آقای جلال آل احمد خسی در میقات می نویسه و بقیه روشنفکران این دوره هم همینطور. یعنی ما می بینیم اینها اغلبشون گرایش‌های چپی دارن، مذهبی دارن، خیلی اصلا دیگه درگیر ایران باستان نیستن، خیلی گرایش به اون ندارن. بحث میهنی و ایران گرایی در کارشون به این معنا وجود نداره و اینا در ستایش روستاها مثلا دارن مطلب می نویسن، داستان، فیلم. چقدر ما داریم که در ستایش روستا، یعنی روشنفکرانی که به این سمت میان و توجهشون به عامه گرایی، هر چقدر که در مثلا دوره قبلی هدایت، جمالزاده دارن خلق و خوی ایرانی ها، مثلا اون دین خوب بودن ایرانی ها رو دارن نقد میکنن، مسخره میکنن، کسی مثلا میبینیم این دوران اصلا این برداشته میشه، نقدی وجود نداره به فرهنگ عامه و در این دوره کمتر هست. من میخوام این رو بگم که غلبه تفکر چپ رو ما از سال 32 به بعد در بین این روشنفکران زیاد داریم میبینیم و حتی دین خوب بودنشون، گرایششون به دین، و همینه که سال 57 وقتی انقلاب میشه، کسی مثل سیمین دانشور میخواد بره عبای خمینی رو ببوسه و خیلی از اونها، خیلی از این روشنفکران از شاملو یا مثلا اخوان ثالث یا کسای دیگه، حتی نیما، و اینها نگاهشون به مثلا به اصطلاح چپ یه نگاه بسیار ستایش‌آمیزیه و تو اون گفتمان دارن انقلاب اسلامی رو میبینن، برای اینکه دنبال استقلال هستن و بحث وطن پرستی به این معنی که در دوره رضا شاه مورد توجه اون روشنفکراست، در اینجا دیگه اینطور نیست و دائم دارن خودشون رو قیاس میکنن در یک توهمی که نمیدونستن و یه آرمانگرایی پوچی که خیلی زود سرخورده هم شدن. کسانی که رفتن دیدن که همچین خبری نیست در شوروی، اون جهان ایدئالی آرمانی که انقلاب کمونیستی وعده‌شو میداد، اینا این خبرها نیست. میخوام بگم که بنابراین ما در دوره رضا شاه با یک گروه از روشنفکرانی مواجه هستیم که اینها ایرانساز هستن و سکولار هستن، نگاه به ایران کهن و باستان دارن و اینها دنبال اینن که به یک جهان آرمانی دست پیدا بکنن از اون چیزی که تا حالا نداشتن، در اون جهانی که به اصطلاح دوره قاجارها برای ایرانی ها درست کرده بودن که مردم توده بودن، اصلا مردمی وجود نداشتن و اسمی نداشتن، شناسنامه‌ای وجود نداشت و در واقع به اون شکل شهروندی شهرها مطرح نبود. خب ما همه اینا رو در دوره قاجار میبینیم، این حکومت هایی که وجود داشتن خودشون به غرب میرفتن، به سفرها میرفتن، ولی هیچ دستاوردی از اون سفرها برای مردم به وجود نمی اومد، ماحصلی نداشت، مدارک
مگر چقدر مدارس وجود داشت، حالا دارالفنون و اینا، ولی مدارس برای مردم عموم باز و آزاد نبود. برای همین میخوام بگم امروز هم که ما داریم از جمهوری اسلامی عبور میکنیم که مثل دوره قاجار پر از سرکوب و بی اهمیت بودن مردم هست، الان وقتی مردم دارن از این دوره عبور میکنن، میخوان آزاد بشن، دارن باز بر میگردن به ایران باستان، دارن باز بر میگردن و اینکه ما کی بودیم، چی بودیم. و از این بابت روشنفکران که میتونن به عنوان نمایندگانی بین مردم و حکومت ها باشن، میتونن یک کارکردی داشته باشن در به اصطلاح تسهیل بسیاری از مفاهیمی که برای شهروندی، برای انسان معاصر و مدرن بودن ایرانی لازم هست، میتونن کارکرد داشته باشن، میتونن در ساختن نهادها و به اصطلاح نهادسازی فعالیت داشته باشن. و این هستش که به نظر من ما باید روی نقش روشنفکران در آینده ایران دقت و تمرکز بیشتری داشته باشیم و بدونیم که در آینده ایران ما با روشنفکرانی که سکولار باشن، به ایران و ایران باستان توجه بکنن، به منابعی که وجود داره، به اصطلاح حقوق انسانی توجه داشته باشن و یک تجدد رو بخوان سرچشمه و سرمایه کار خودشون قرار بدن، احتیاج داریم برای اینکه بتونن این به اصطلاح دستاوردهای بزرگی رو که ما میخوایم بسازیم برای معاصر و آینده خودمون کمک بکنن که این دستاوردها به جامعه عمل بپوشه و محقق بشه برای ایرانی آباد، آزاد و سرفراز.